سلام علیکم. صبح تمام شم بخیر. از خدا یک روزی پر از خوشی، یک روزی بسیار آرامش و موفق برای تمام شم آرزو دارم. یک مسئله ازرگیه مگه تمام دنیا را قد یک سوچه نزن. مطلب از یه که انسان گئی یگو طبقه را تمام شی بد نکیه، یگو طایفه را تمام شی بد نکیه، یگو معاشره را، یگو قوم را، یگو سوسایتی را، یگو قشر را تمام شی بد نکیه. چرا؟ دبین هر قشر، دبین هر سوسایتی، دبین هر جامعه خوب هم است، بد هم است، نرم خوی هم است، تند خوی هم است. خب ما بخواهیم امروز همین طبقه ملا را درباره امزی گپ دیم و طبق معلومات خود زندگی خود که هر چیز وش کدام از منم زناقه شما گپ بگم. و دای پسان یک مشکل دیگه پیدا شده که یگو مسئله در بین از را پیدا میشه او خونو ما میتره دیگرو ما میتره ما وش کدام در فیسبوک، چون که فیسبوک آزاده. بس بجای بحث الان که بحث کسته گفته دکتر علی شریعتی که دو ذهن که روی موشه دریچه های به حسابی علم و دانش بلی اردوش واز میشه نه. وقتی که ما اگر بحث کنی علمی قراری مدلل مو میتونی یک دیگه خوره یک بلوک چیزا سر یک دیگه درک دلجی کنی به اصطلاح از مو کوئی تگی که سمجھاو کنی و میتونی که از یک دیگه خویات بگیری. البته ما هم خواهش دارم ما امی تجزیه را که پیش نمیا امیر کسته بلیشی مهربانی کده مدلل گپ دهین تاکه دیگو نتیجه برسی. ما دعوا ننم که ما هرچی مگم همو صحیحه نه دیگه یک تجزیه یا یک نظر خود ماسته مو ریزه بدی دی چسف بدی ملا از افغانستان کم میامد. ملای کوتگی ها بسیار خوب ملای بود، شیخ براد زیاد بود، زیاد مشهور شیخ براد بود. شیخ ناصر خدا بیامرزه بودک. شیخ ناصر که بود مدرس بود، او در ایران ما رفت خبر ندارم 9 ماه چند ماه 8 ماه بود 10 ماه بود ایران ما رفت درس میداد واپس میمد 1-2 ماه منجی بود. مریاباد اولی مولی قدر جور میشد باز تازه جور شده شروع شد دیگه. مریاباد مردم سید آباد کوچ کده مریاباد ما رفت بس سردیولیا میشد من نظر رواج دیگه. در سردیولیا کسته خدا بیامرزه شیخ ناصر انصاری رو کوی میکرد. شیخ ناصر انصاری ما در یاد میاد روزه خانی میکرد، نصیحت میکرد. در گریز کسته نخلای عبدالرحمن میکرد، قصه های عبدالرحمن میکرد. ذهنیت از ما خصوصا درباره قوم، درباره مظلومیت قوم، درباره ظالم بودن عبدالرحمن امدو زمان ذهنیت از ما جور شده. خدا رحمت کنه شیخ ناصر که در تای منبر شما رفتم امدو زمان جور شد دیگه. شیخ ناصر یک انسانی بسیار دلسوز بود. پیش خردار بسیار کتا جای داشته اون خردار علی خدا اخبر که او 6 اولیه که 8 اولیه که 10 اولیه در یاد منیه دیگه. سپاره را پیش همزو خواندم، در قرآن رسیدم نرسیدم در یاد منیه خب پیش از او میخواندم. باز یکو کس دیگه از افغانستان آمد پیش زوزادی دیگه پیش شیخ ناصر چون که رش بود
رسیدن نمیتونستی به تمام شاگردای خود. باز بابی گفتم که پیش از نو ملا ماریم فیس نبود که فیس ملا ماهانه خبر نیم چهار نبود اشتانه بود سیده ادمنی هر بچه ماه اشتانه ترا میداد ملا را سپاره میخوان قرآن میخوان و این ملا که از افغانستان هم دادی بسیار کلان خیانت که تو طاقت پس رفت ای که پس رفت باز دوباره پیش شیخ ناصر آمدیم کمک ناراضم شدت منتها دلسوز آدم بود واپس مورا گرفت شیخ ناصر خدا رحمت کنه شجره نسبی حضرم نوشته کد دمو زمان که ما ریزه بودیم ما خبر نیم و علم را چیز مگه و بچه حاجی محمد علی گلزاری مگفت که ما همی شعبه عطیه خوره ما ادامه میدم همی را برقرار میلم که اون بازالی خودمون خبر دیگه تاریخ حضر نوشته کده بسیار خواری کده زحمت کده یک سند را از بریتیش لایبرری از کتابخانه بریتانیا پیسه داده بور کده و دیگه شیخ برات صاحب هم چونکه شیخ خود کویتگی بود اون بسیار خوب مرتکب بود و زمان این رو باید برایشون بگم که دین قد سیاست گډوډ نشد ملایو سیاست نمیکرد ملایو کس مردم را از دین آگاه میکرد درس اخلاقیات میداد روابط ملایو قد مردم خوب بود امام باره هم تا جایی که دیاد از ممنه یک امام باره بود امام باره کلان دیگه ما ریزه بودیم ما خبورم نام شدیم علم بور کده بودی ریزه که بودی و ما گم شدم از امام باره کلان علم بور کده بودی خدا الله ما قطعی رفته دم واپس امام باره کلان همونجا گیری امیریا که دادم میگوکس تصادفی برده دوتلی خود بابی ممر رسندد یعنی بچه گمش خانیخ گم کده تو کمی کیه دیگه این ملایو که یکا از ایران آمد اینجا به کویتا خود جای کدو زمان شناخت کردم نبود یک دانه جوان بچه آمد از عراق او بسیار متنازع ملا بود او زیاد فتواهای ولتا پولتا داد آخرش جایش نماند او هم تو طاقت یک رفت آقای شیخ انصاری بود بسیار ساله او نماز داد مزبلی نماز زو چون که بڑا باڑی شایب داشت بلیزو زیاد اعتراض شد خلاصه گپ ده اینجا نمیرسید ده جنجال ده دوکری ده فساد ده فتوا هیچ گپ نمیرسید بازم تر کم کتش دی چون که ما دمی کار داشتی شوق داشتی دم تاریخ عزرا درباره ظلمای عبدالرحمن کوشش میکردی کم معلومات کنی دیگه زبانی بود تمام چیزا فارسی خمو خونده نمیتونستی VHSF که رفتی بازو زمان درباره شهید علامه سید اسماعیل بلخی خبر شدی باز شعرهای زیر بسیار در شوق میخواندی علامه شهید بلخی دو آتیشه بود دیگه هم سید بود هم علامه بود ای از او علامه ها بود که در تاریخ عزره بسیار سربلند نه خودچی از بعد از مرگ هم بسیار احترام داره دیوان چه موجود توالی شما اگر دیوان از زیر بخوانین د دیوان خو دمنی هر غزل خو ای آدم خلاف زاهد خلاف شیخ خلاف ملا خلاف مستبد حداقل یک شعر ضرور گفته خود ازی تمام زندگی کوشش کرد که قوم را بیدار کنه برای حقوق مردم جنجال کرد تا زندان رفت بسیار ظلمها را تیر کرد
شعرهایی که نوشتم که متاسفانه تمام شده گیر نمده. سیگریت خالی میکرد بچه شی که برایش سیگریت میبرد سیگریت خالی میکرد تنباکویش را شعر نوشته که واپس من سیگریت میشته بله سرش باز دوباره تنباکو میشت. شعرهای خو پیغام خوره برای بیداری ملت. دیر دستی بچه خوره میکرد برو بچه شما اگر روشی مشود خو ایگو کس رمیدت که نمشد شاید برو پرتو میکرد. امی ترموز شنده دیگه. دیگه یک از نیکنامترین علمای تاریخ از ما سید اسماعیل شهید بلخی بود که بسیار کلو یعنی مثلا یک شعرشی هست که دو رقم نوشته شده جوانا در قلم رنگ شفا نیست گوجه رمز شفا نوشته جوانا در قلم رنگ شفا نیست دوای درد استبداد خون است که گفته چی گویرا هر قوم که بزدل بود بزو مگجید و جهدی قلمی باید کنی تفنگ در زمین میله دیگه بلخی در او زمان گفت ما خود مقدمزی تا امروز متفقم و هر جای میگم که به این مسئله افغانستان غیر تفنگ دیگه اجرا نداره. دیگه علامه سید اسماعیل شهید بلخی هم از علما بود یا البته پیشتر تذکر دادم که خلاف ملایو بسیار قدر شعر هم نوشته کرده. علاوه زو خب وقتی که در افغانستان فعالیت شروع شد مسئله جهاد مهاد آمد ملایون افغانستان کوشش کرد مو گروپی که دو طرف کمک میکردی سرخ و قافی دیست خشته مو رفتی اونجی هر چیز مو بردی مورا همسایه ملک ایران کوشش کرد که توش کنه پیش زیاولق رپورت تیار کرد گفتی ازرگون کویتا کسته پیپلز پارتی والا اینا از تنظیم هست دهشتگردی الذوالفقار تعلق داره اینا را شما کمک نکن خود زیاد دی چیزا کوشش کرد خب حکومت پاکستان هم حکومت نه انتلیجنس داره از خود که یک بلوک چیزا داره ایتر مفت کس قبول نمونه که گاهی گو کس دهشتگرد دروغ بگی و قبول کنه خب کارا از ما ادامه داشت لیکن ملایونی که ازده در افغانستان بود در ایران بود در ایران را مگم اینا خلاف شیخ انصاری شکایت کرد در ایران شیخ انصاری را گفت که شیخ انصاری کسته این شیخ قوم دوسته قوم پرسته ملی گرایه شجره نسب ازرار نوشته کرده لحاظا سازش مازدیش دسیسه زیاد کرد شیخ انصاری را از درس دادو د خیال مکی د خیال منه دیگه کنفرم از درس دادو ایره خراب کرد درس مرسای زیر سلسله زیر د ایران خراب کرد دیگه ما او زمان ازرم ملایش کم بود ما اونتر اوغنو ملایش زیاد بود ما همیشه گفتم یار دل ما د اوغنو سوخت ما گفتم اوغو ملایش زیاد شده اوغنو تمام شه وقت دوستا امیر همیشه گفتم هر قوم که ملایش کم بود و قوم بسیار آرامه و من هر قوم که ملا کلو شده رفت و قوم تباه شده موره در بدر شده موره قصه های الجزایر از خودش یگو همیتر قصه های خودی اوغنو روی بریم بود در افغانستان در پاکستان یا چی کارام کرد باز رحمان بابا یک عالم کلانی عالم دین اوغنویا شعرهای زوری که میخواندی اوم زیاد خلاف ملا شعر گفته بود الان که خودش بسیار کلان عالم بود باز علامه اقبال را که توق منی علامه اقبال هم خلاف ملا زیاد شعر گفته یک شعر بسیار پوست کنده گفته گفته دین کافر فکر و تدبیر جهاد دین ملا فی سبیل الله فساد خب می رقم مینی اعظم الله قدر شده رفت افغانستان هم قدر شده رفت انقلاب آمد مردم رایش واش شد طرف ایران رفت از ایران همونا که چندان سواد نداشت یا همونا که
پلان داشت، اونایی که مفتخور بود کوشش کرد بیخیش مدرسه داخل شد، چون امیرم باشنده بودی که در افغانستان یکو کس زمینایشی بچه کاکایشی دوام اونا ملا بود. زده برادر دلیل گفته یا سفارش کرده زمینه از برار خور از کاکای خور قبضه منه. کاکایش میگه من بچه خوره در قوم رئینم که درس بخوانم ملا جور شنه مو زمینای خور از گیری بچه کاکای که نا واپس کنی. مزمی رقم در کویتا هم ملا زیاد شده رفت، در افغانستان هم ملا زیاد شده رفت، مین قوم فساد هم زیاد شده رفت که شهید از او تمام دنیای یک ملا یک گپ مگه دیگه ملا دیگه گپ مگه. البته او ملاها که در سیاست کار ندارن اونا همی ترمندن. مو خدا بیامرزه بابی ما از گاه پیروی آیت الله ابوالقاسم خویی مو مقلد از او بودی و همیشه پیروی علمای نجف بودی. مو ایران که مو رفتی ریزه بودی، در زیارت امام رضا که مو رفتی ملایو ډبل کده محمد آقا مقلد است کی مو گفتی آقای خویی نه او خوب نیه باین این ملا ایرانی را تقلید کن. خویی جنگ تقلید، این کاروبار تقلید و این نظریه تقلید ای از گاه می رقم بود. بس خدا بیامرزه بابی هم امور مگود بچه ما گفت بابای چرگا بز نار گوش ننی مگود بچه مجتهدی که زنده باشه تقلید از او بدلی نمیشه. دیگه مو از آقای خویی تقلید در اعتبار هم دو سلسله خلاصه آخر شی خود ما در کتاب آیت الله سید محمود طالقانی خلافت و مالکیت خواندم که مجتهد از تمام اول شرط چمی که باید از قوم خودم زو آدم باشه که متقلید منه. چرا که همون مجتهد همون مقلد همون اردو اگر از یک قوم بود، از یک جای بود، از یک ملک بود، از یک شهر بود، مجتهد قد مقلد یک دیگه خوره میشناسه. مجتهد هم مسائل مقلد خوره مفهمه، مشکلات شر مفهمه، وس شر مفهمه، توانایی شر مفهمه، مطابق امزی وس و توانایی امزی چیزا برای حل ها را برای مقلدین خبر منه. بس ملایون ازده چیکار شد وقتی مو در افغانستان فعالیت کردی بسیار شعر وری تمام چیزای خو مبردی حال خو مردم تصور نمیتونه، حال خو کسی یک چاقو رو در جیب خودش تا افغانستان برده نمیتونه. مو خو تاریخ دیگه 17 ترک رو یک دفعه برده کانوایی وری خدا بیامرزه اولدار یعقوب جیغ شور شبور شدد که عقل مندی نیایی ای کارهای فوجی نیایی او بسیار کار بود. خلاصه مجبوری از مو بود دیگه مو سرخ و قافی دیست خشته وطن رفتی همی تمام چیزا رو بردی اونجا مو مشهور شدی بسیار پیشرفت کردی. اگرچه تمام خبر داره مو بسیار تاکید میکردی، مو هر روز میگفتی که لاله اینمی سوتر رو برای شما ورده امی سوتر نگاه کن این سوتر مو برای زی نورده که شما یالی دین قد شوروی خود تامو کن. البته شوروی را بو بندوبست خوب مکمل بندوبست کرده بودی، او تر چیزا برده بودی که اونا در تاریخ ازرا معلومه. آتش شوروی در هزارستان در مناطق هزارستان نشین آتش هم ده نمیتونست شروع آمدد دیگه. خب از مطابق پلانینگ که مو کده خدا رحمت کنه بریگیدر خادم را اون خود از اون ماستر کده بود دوار دیگه چیزای مو داد مو ازرگو رو بردی دادی که دیگه آتش شوروی هم در مناطق ازرگو هم ده نمیتونست. این پیشرفت بود برای از مو بسیار پیشرفت بود. مو راست کد نشی بالکل مردانه اعتراف نم که مو در سیاست بلد نبودی مو کوٹی گیا بالکل سیاست هم نم کدی مو دیگه امی قص خوش بودی که یاره این سوتر رو پشت کدم بری بلده قومای خو مو اونا را بار بار تاکید کردی که و مردم اینمی سوتر که مو میری بریش ممنار نگاه کن ممنار تلف نکن ممنار ضایع نکن اینمینا بعد از اینکه شوروی بر درشون کار مایه
مو چونکه در تیزی ما مشهور مشدی قد از مو اینجا رابطه شد مو رو کوشش کرد که باین قد از مو خلاصه مو از زید نه مو همون قصد که سر مدرک میشد همون قصد که مو رو خوب چیزا از اینجا خوب سوتا میلاو میشد از پاکستان اونا همون قصد خوب سوتا نمیداد کرامتی نبود سامنا از اونا مو قد از وان نرفتی مو یک واحد حزب شیعه بودی که در پاکستان بودی دیگه 8 9 حزب شیعه در ایران بود یعنی شمول توخن کلانترین خیانتی که طبقه ملا در قوم ازرق ده فتوا داد درا لیتر رای کرد که مکتوب مگم در افغانستان مکتوب مگه خط رای کرد در تمام افغانو یعنی منا کس کویتا ماین یعنی منا کافرن یعنی منا دگیر شما ما اصلا مسئله چورکین موترایش بگرین بخرین هضم کن خالد سرایز دار ملتی که در ما برین نام خدا رحمت کنه شهید صفی بود نام حاجی برکت بود نام سر جواد بود نامای دوستا بود گویش نام ازما بود نامای باز دوستای دیگه بود کتاب کرتا چاپ شد اون کتاب رو دا ابوظبی یک دوست مرا گفت یعنی کتاب نام تو منیش هست فتوای قتل تو یا کی بوری سفارت کانادا ما دا گارانتی دا دو روز ویزه کانادا برای تو برم قرار بور کانادا زیاد زحمت کشیده اینجی تو همده دا دبی کارای دبی از وسستونیا خلاصه اینا خدرای کد دوغنو که اینمی قوما که از کویتا ما اینا کافره اینا را شما دین اینا را بکشین سامانه از اینا را قبضه کن و وش باشه که اگر این گروپ کامیاب شد این تنظیم گروپ کامیاب شد این زمینای ورزگان رزگیر شما پس میگره خلاصه اونو شیر شد در اول موتر می روغانه دوزی کده زباد موتر دیگر دوزی کده زباد سامانه از گور چور کدو در شروع کده زباد استی از را کشتور شروع کد لیکن از بس که بو قدر سوتا برده دی بسیار دو سقه و بسیار باور مگم که شوروی هم در بین هزارستان چکش ده نمیتنست او تر مردمی از را چون دیست چی پر بود بعد از او اینا لید خب علما خو زیاد تیر شده که در قوم زیاد خدمت کرده شیخ ناصر را گفتم شیخ برا را گفتم علامه شهید بلخی را گفتم یک از کلانترین الگو دمین علما با وجود دو که یک طبقه علما خالی در تیشه در پای قوم میزنه در ریشه قوم تیشه میزنه سودا شدن پول میگرن از ایران مو را نمیلن که مو فعالیت کنی قوم را نمیلن که قوم دیست چی پر شنه قوم را نمیلن که شانه هایش پر از تفنگ شنه یک دنه معجزه آسا عبدالعلی مزاری که پیروی ولایت فقیه بود ایره در ایران ابراهیمی نماینده خودی که در این روزا پیروای شورا رهبر معظم مگه زمانی صدر بود رابطه منه قد یک دو سه علمای حاضره دیگه که شما در ایران بشین بورین بگردین در تمام تهران در تمام شهر ایران خوبصورت ترین ساختمان بیلدینگ تاولشم پیسه هم به فرقال شما رو میدی کار مومنش نام شما باشه شما خالی وکیکین باشین که آن مردم رو بگین که همی کارا رو مومنی دارم بابا مزاری از اونجی فرار منه قد یک دنیه سه نفر کی گفته ما نام شاله زیاد نرفته ما افغانستان در افغانستان بابا مزاری جلسه میخواه مفتی از مو کویتاگیا کی میتینگ میخواه برای تشکیل حزب وحدت این در بامیان که میتینگ میشه ابراهیمی نماینده خامنه ای خود خمیرسن نه او زمان که صدر بود بابا مزاری احساس منه مفهمه
دانشمندای حضره درو بلیزی که متفق شده ریا که دمین حضره دو نظریه کار منه توالی هم یک نظریه والا اتفاقیه یک نظریه آزرگیه که از کویته نشأت کده ایدئولوژی از این نظریه آزرگی کویته گیا خدا رحمت کنه پروفیسر ناظر حسین بود وی را HSF و تنظیم پیش برد بابا مزاری دا گفت یک از دوستا که از وطن هم دا بود اینجا سخنرانی کرد یک برنامه کتاب یکو دوست نوشته کرده بود گفت بابا مزاری اینجا منقلب میشه نظریه و ایدئولوژی کوټګیاره اختیار منه تمام احزاب را د بامیان کوی منه جلسه منه که باین حزب وحدت تشکیل بدی باین اتحاد کنی ای ستوری هم ای قصه هم د بلیم قرض بود بارها وعده شده بودم که ای د بلیم قرضه تیر قدشمو وعده کرده بودم که ای نقل رم منم بابا مزاری سخنرانی منه که مو یو زمان بسیار تیت فرگی در بدر شده نفاق د بین مو خانه جنگیه یک دیگه خور الله اکبر خمینی رهبر گفته مکشی یک مو یا زهران آرمیزنی یک مو یا علی نارمیزنی از برای خدا یا زهرا د یک گروپ فایرینگ نه یا علی گفته د دیگه گروپ فایرینگ نه یک دیگه خمکشه باید امزی نفاق برشنی تمام و اتحاد کنی وحدت کنی در نام حزب وحدت یک حزب جور کنی و برای امزی قومی درد دیده 130 سال مشکلات در بدر شده باین بلده امزی قوم یک حزب متحد جور کنی خب اینجا خامنه ای که هم نماینده رئی کده بود ابراهیمی ای بال مشه سخنرانی منه مگه محترم عبدالعلی مزاری و علمایی که تشریف دارین شما یک مهربانی کن اتحاد نکن متحد نشین چرا که بس حصه شم کم میشه اما حصه کمک که برایشم از طرف ایران داده میشه او کم میشه حالی شما 8 9 10 15 20 30 بستین از طرف ایران 20 کمک میگیرین یا 15 کمک میگیرین او زمان یک حزب جوړ یک کمک میگیرین یک دنه مجاهدی دلیر از حزب حرکت شیخ آصف محسنی بود نامشی سید ابراهیم شاه حسینی بود ای سید ابراهیم شاه حسینی استمشه مگر جناب ابراهیمی حالی او تر زمان هم ده که مردم بله امام زمان شک منا مردم بله امام رضا شک منا تو میر یقول الامر مشینی رو بله ازما مسلط منی تو مایی مور مگی اتحاد نکن خدا دا قرآن گفته که واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا تو چطور مور مگی که اتحاد نکن تو چطور مور مگی که اتفاق نکن خب بازی ابراهیمی چیکار منه که او زمان ریډیو های ریزه بود اشدم کمپیوټر ډیجیټل ریډیو تیار شده بود اشده بند داشت اشده موجود داشت ای ریډیو ها را بر منه از منی سوټکیس خو یک دنه دمزی ملایو تقسیم منه امی ملایو که د میټینګ هم ده که باید حزب وحدت جوړ کنی فضا یک دم بدلی مشه از کنجک جواب ما یک آواز ما آیا که استاد مزاری امی آقا ابراهیمی که مگه اتحاد نکن امی رقم بلیش فکر کو ازولا با یک دیگه آواز ما آیا خو ما ده بندی بودم قد از ما کدام کسی که نقل کدمو کسی که رفته بود از طرف همزو حزب که ما بندی بودم او جناب هم سعید بود و خد از ما نقل کرد گفت بابا مزاری کلاشنکوف خور گرفت مرمی تیر کرد گفت هر کس که د اتفاق و اتحاد حضره خوش نیه دیس قبال کنه که ما همینجا خد از او بفهمم گفت تمام خواب گرفت 6 میلیون تومان کمک را ابراهیمی برای حزب وحدت اعلان کرد که بابا مزاری گفت یار همین 6 میلیون تای سرخ بلو
احمد شاه مسعود را 50 میلیون دلار میدی، ما را 6 میلیون تومان میدی. بعد از او این حزب وحدت جور میشه. باز از طرف ایران نفرار کلور اینه د اسلام آباد کی برنونجی خد استخبارات پاکستان گپ د این دفتر مفتر جوړ کین کی حزب وحدت را شکست بدی، بابا مزاری را شکست بدی، بابا مزاری دوباره میده کنی. اینجی که ما اینا بسیار کوشش منه بلای بابا مزاری را غم نمیتنه، زیاد کوشش منه، زیاد دیده بودونه 2-3 ماه زیاد هرچی میتنه نمیتنه، هیچ کار نمیتنه، هرچی کوشش منه نمیتنه. خو مجبور میشه اینا یکا واپس مره اونجی همین کار ریلا منه. دمی دورانی که ما د اونجا خدمت میکردی کار میکردی سوٹا موٹا مبردی یک گروپ د پیشی آقای فاضل اگر شما نامش نشیندین د امامباره نچاری پیش امامش آقای فاضل بود. اصلی نام از اون میرزمان بود، از مالستان بود، او شناخت کارت ایرانی داشت. او د امامباره نچاری پیش امام بود. پیش از یک دنه دیلیگیشن از افغانستان آمده بود که تو د کویتا زندگی منی امی تنظیم والا امینا مسلمان یا کافر و اینا که اسلحه میره اسلحه زنا میڈ ان چاینا ملایو گفته قد اسلحه میڈ ان چاینا جهاد نمیشه. میگه تو مور راهنمایی که مو زنا اسلحه بگیری جهاد کنی نکنی. آقای فاضل میگه که شما شاو باینی دستکی نمیشه دیگه بی گوجای رایی بوده نکاح میکا. میگه شما شاو باین نانم بخورین بس بشین بلیزی مفصل گپ مگه بس خانه پس مور آقای فاضل اولادار مگه بر یک دا مهمان نان تیار کن شاو مهمان دارم که ما نان ما خود شاو که اینا ما بس یک دنه لیتر آورده بود از افغانستان بلیز و امین نوشته بود که نمی گروپ کی از کویتا مایا سوټا زنا میډ ان چاینا یا ملایو تمام فتوا داده که خد میډ ان چاینا جهاد نمیشه چون چین یک حکومت کمونیسته لہذا قد سوټي زو جهاد نمیشه. آقای فاضل ازی پرسان از گروپ کی خو شوروی کی مایا داخلاشم چیز کار میشه گفت شوروی کی مایا بسیار ظلم نه جوانا را مکشه پیرا را مکشه سامان د خانه روغن زرد بادام چرمغز هر چیز دگیر شمات چور کده مبره زمینار خراب نه درختار خراب نه جوانا را قد خموبره د فوج برتی نه د زور. آقای فاضل مگه این دفعه کمات غرض نگرین بیل جوانا را بکشه بیل پیرا را بکشه بیل د حق خاتونو تجاوز کنه بیل شما را بیناموس کنه هر کار که بنا بیل کنه خرار چرقد بیشین. اینا پریشان میشم مگه والا تو خو کټا علی مو هم دې پیش استو که استو پرسان کنی راهنمایی بگیری تو چطوری تر گبره مگه خدا رحمت کنه آقای فاضل مگه شما انتظار کن آرغید کی د کربلا د نجف تفنگ جوړ شد بلیشی میډ ان کربلا میډ ان نجف نوشته شد. اگر ما زنده بودم زور ما رسید حال خو اینا زور شي مرسه بریشم میره اگر زور از ما رسید بس ما بریشم میډ ان کربلا و میډ ان نجف رینم شما برن خدزو جهاد کن. خو خلاصه یه آدم پشیمو میشه دیست آقای فاضل را ما چون هم قبلات امور بسیار خوب راهنمایی کردی. خلاصه پس میان سفارش خود آقای فاضل درخواست میده یک سوٹا موٹا گرفته ور طرف وطن دیگه دم هیستری ازرا د تاریخ ازرا همین طور که هر طبقه خوب داره هر طبقه بد داره یه نمی ترمینه ملا ها طبقه ملا هم خوب هم بده هم مترادمایی که اون از عراق هم دا بودین از کویتا را شاخ تا شاخ کرده تمام روز جنگ بود از کویتگی و عراقی هم آقای انصاری وری آدم بود هم شیخ براد وری آدم بود هم د تاریخ ازرا سید اسماعیل بلخی وری انقلابی بود که د جیل جان داد بلدیم زی قوم هم بابا مزاری وری انسان بود که هم یک جمله شی
yazra budan jurm niye برای از ما قوم کافیه دیگه نالی ما دوباره میگم پر تکرار ما که نظری از ما نظری از ما ضروری نیه کس متفق باشه لیکن دمین هر قوم مین هر طبقه مین هر قشر هم خوب است هم بد لہذا هیچ غید کوشش نکن مذهبی تمام ملا مذهبی تمام حضرت مذهبی تمام حقوق این پورا طبقه را دو نزدین پورا طبقه را مزامت نکن پورا طبقه را زیر باران نفرت و توهین نگرین در هر جامعه متر ازرگو متر گاه مگه نخو مگه پنج نخو برابر نیه نه یه همیشه متر بوده من هر طبقه خوب داره بد داره خداوند علم خوبایش را موفق کنه ترقی بده سربلندی بده بدایش را خداوند علم در نیک هدایت کنه مو قوم زیاد د ډایلاګ ضرورت لري زیاد د مباحثه مدلل و منطقي ضرورت لري مو قوم د شاخکری منکل خو قطعا ضرورت نه لري پری روز د پریس کلب حاجی لشکری یک دن سیمینار کوئی که بود تمام سیاسی پارٹیاں را دعوت داده بود کلان کلان آدماؤں جمن سخنرانی کد گپ زد یک جوان بچه از بلوچا بود از چاکیواڑا علی بلوچ یہ گفته بلوچا رو شما خبرین دیگه اکثری بلوچا که است بیچارگو زندگیشی روزیش از سمندر قومای وطن مور دریا مگه مو سمندر مگی بحر روزی زنا همزونج مگه مو همزونج که مختلف حیوانات شکار منی کوشش نی بسیار مضبوط تونا رو بسته کنی منی جال بندازی کی از گیر متوتا نکنه لیکن همی کیکڑا کی د اردو کیکڑا مگه ازرگو یگوش چنگش مگه گوش کنگش مگه امیر کی میگری امزی بسیار مو بیغمی امینار می نگو دولی می نگو کتا ساتل بالتی شیونی خودان مای که دموری از خاطر زی مگه دغم زنانی کی یک دنی زنا که بخواه برش دیگه شست پایش کشنه ما از تمام قوم دست بسته گزارش منو که مثل کیکڑا وری مثل امزی کنگش یا چنگش وری مو دازرگی نداره می لفظ چون از سمندر نداره دیگه هر قوم که مثلا عام نام عام رو عام مگی یا منگو مگی چون خودون مو نداره نه در علاقه منیه همین چنگش یا خنگش همین خاصیت امزیر باین که ترک کنی در قوم یک دیگ چنگاو نشنی یک دیگ مگر ترقی کدنی است پیشرفت منی درو دیگه مو بیلی که او پیشرفت کنه یک دیگه خوره پای کشک نکنی تشکر از تمام شم سلامت باشین